4 دوست قدیمی با هم پنجشنبه غروب در سینما قرار میذارن. 3 از اونا به موقع میرسن و منتظر نفر 4 هستن که نیم ساعت دیر کرده و ازش خبری نیست. مینا حسابی عصبانیه. پیش خودش میگه این کار همیشگی آواز اصلا برای آدم ارزش قائل نیست. خودش میخواد کله همه رو بکنه. اون طرف نرگس حسابی نگرانه. هزار تا فکر جور و ناجور میاد توی ذهنش. میگه یعنی این دختر کجاست؟ نکنه اتفاقی براش افتاده. سارا همچنان منتظره. پیش خودش میگه امروز پنجشنبه است و شهر حسابی شلوغ. احتمالاً توی ترافیک گیر کرده. اما واقعا آوا کجاست؟ کی برداشت درستری از اتفاق داره؟ چرا یک اتفاق یکسان میتونه احساسات مختلفی درون ما ایجاد کنه؟ شناختگراها میگن وقتی ما توی یک موقعیتی قرار میگیریم یک فکری به ذهنمون میاد. این فکر به دنبال خودش احساسها و هیجانهایی رو میاره و در نهایت یک رفتاری از ما بروز میکنه. اما این چرخه اینجا به پایان نمیرسه. این رفتار خودش میتونه مهر تأییدی باشه برای اون فکر اولیه و این چرخه مدام راه بیفته که اصطلاحاً بهش میگن چرخه باطل. اما خبر خوب اینه که هر جای این چرخه میشه دست گذاشت اون رو متوقف کرد. شناخت درمانگرها تلاش میکنن که با چالش و بازسازی فکرها جلوی رفتارها و هیجانهای ناکارآمدی که به دنبالشون میان رو بگیرن. سری بعد که توی زندگی یک احساس ناخوشایند رو تجربه کردید، تلاش کنید ببینید اون فکر شروع کننده این چرخه چی بوده. شما اگه جای کاراکترهای داستان بودید چه فکری به سرتون میزد؟